دوستان سلام. تو این ویدیو قرار با هم دیگه تعدادی از سوالاتی که شما در قسمت کامنت ها از من پرسیدید و پاسخ بدید. این ویدیو تا انتها ببینید و همچنین اگر سوالی در این زمینه دارید که جوابش به صورت کامل در ذهنتون نیست یا من قبلا در ویدیوهای دیگه ندادم، تو قسمت کامنت ها با من در میون بذارید. بریم تا انتهای ویدیو ببینیم. خب اول سوالی که پرسیدی اینه که پراید من وقتی کامل فرمون رو میچرخونم صدای قرچ میاد از کجاست؟ ببین این صدا معمولا سرپولاست. ببین اگر فرمون کامل میچرخونید صدای تیک تیک میاد از سمت چرخ مثلا شاگرد، فرمون به این سمت سرپولاس سمت شاگرد ایراد داره. اگر برعکس از سمت راننده بود سرپولاس این سمت شاید مشکل. همچنین سیلک فرمون هم همچین صدایی رو باعث میشه. بهتره که حتما به یک تعمیرکار حرفه‌ای خود رو نشون بدید و ایراد رو بررسی کنید و برطرف کنید. سوال بعدی که فرمودید دناپلاس وقتی دنده عقب میگیرم مانیتور دوربین بعضی وقتا بالا نمیاد، چرا؟ ببین این ایراد شایع هست. خب اولا که مانیتورهای روی خودروهای داخلی از نظر نرم افزاری و اندروید بسیار ضعیف هستند و سرعت کار اونها پایین. این اولین مورد. اگر این عامل رو در نظر نگیریم و بدونیم که مطمئنیم از این حالت که سالمه، سویچ دنده عقب ممکنه مشکل داشته باشه. از طرفی ایرادی در قسمت برق مانیتور به وجود اومده باشه که این در واقع جریان و انتقال جریان به درستی و به صورت نگیره و باعث روشن نشدن دوربین دنده عقب میشه. پس اتصال برق مانیتور و سیمکشی دنده عقب و سویچ پشت گیربکس لازمه. سوال بعدی که پرسیدن پژو 405 ماشین خوب روشن میشه ولی در جا کار نمیکنه، سریع خاموش میشه، مشکل چیه؟ خب مشکل ممکن از استوپر موتور یا کثیفی دریچه گاز باشه یا اینکه دور آرام تنظیم نشده باشه. استوپر رو باز کنید، تمیز کنید یا تعویض کنید و این مشکل حل میشه. یعنی دریچه گاز هم سعی کنید سرویس. البته راجع به شستشوی دریچه گاز، سرویس دریچه گاز چند تا ویدیو از هر خودرویی به صورت متفاوت، چند تا خودرو من گذاشتم در کانال. البته یکیشو لینکشو بالا میذارم که ببینید و آشنا بشید با سرویس دریچه گاز و استوپر خودرو. این ویدیو رو ببینید. سوال بعدی تیبا بنزین کامل میزنم ولی عقربه کامل نشون نمیده، چیکار کنم؟ خب ببینید در اکثر مواقع در اونایی که سیستم مالتیپلکس نیستن مثل تیبا، پرایدها، کویک، ساینه های مدل قدیمی تر، خانواده سایپا بیشتر به دلیل شناور پمپ بنزین یا فلوتر همون باک هستش که اگر این خراب باشه و اون حالا صفحه فلوتری که روی اون مقاومت قرار داره دچار ایراد باشه، این به درستی کار نمیکنه. اما در خودروهایی که دچار شبکه هستن شما باید از نظر نرم افزاری این رو اصلاح کنید و دانلود اصلاحی صورت بدید. بیشتر به دلیل همین بحث نرم افزاری هست. خب پراید 132 بوق بعضی وقتا کار نمیکنه، گاهی هم خودش قطع میشه. علت خب احتمال رله بوق یا شاسی بوق پشت فرمون قطع و وصل کنه. یعنی ممکن رله بوق، سوکتی که وارد خود بوق میشه شل باشه، خود بوق ممکنه رگلای نباشه، دچار مشکل باشه، شاسی روی فرمون سولفاته باشه یا مشکل داشته باشه همون کلید بوق. اینا همه باید بررسی میشه. پژو پارت چراغ ABS بعضی وقتا روشن میشه و بعد خاموش میشه، چرا؟ ببینید سنسور چرخ یا یونیت ABS اتصال ضعیف داره. این خودش این مبحث گسترده‌ای است. سنسور ABS اگر به درستی سر جای خودش نباشه، کثیف شده باشه یا اون چرخ دنده روی پولس، گفتم ماشین پژو پارت چرخ دنده های روی در واقع سر پولس اگر ایراد داشته باشه، کثیف باشه یا شکسته باشه، این اتفاق پیش میاد. بعضی مواقع که واقعا پیش اومده برای خودم فاصله سنسور ABS تا چرخ دنده های پولس عاملیه که باعث روشن شدن چراغ ABS میشه و بعضی مواقع هم حتی خاموشه. اینها رو بررسی کنید. همچنین یونیت ABS هم ممکنه اتصال بدنی اون دچار مشکل باشه. اتصالاتی که روی در زمان اتصال به سنسورهای مختلف باشه، چه سنسورهای جلو چه سنسورهای عقب، این مورد پیش میاد. اگر همراه با روشن شدن چراغ ABS
کیلومتر خودرو هم کار نکرد، سرعت سنج خودرو هم کار نکرد، معمولا سنسورهای ABS جلو در اکثر مواقع سمت راست دچار مشکل هست یا جفت سنسورهای جلو دچار مشکل هستن و اونا رو باید بررسی کنید. خب سوال بعدی، پراید دارم وقتی بار سنگین دارم کف ماشین به زمین گیر میکنه، طبیعی است؟ خب معلومه طبیعیه. ببینید کمک ها یا فنر عقب ضعیف وقتی بشن که تو خودروهای پراید معمولا اینجوری پیش میاد، باعث میشه که این حالت پیش میاد. بعدش هم در یک حدی استانداردی داره بار زدن یا سوار کردن سرنشین که اون هم باید رعایت بشه. اگر بیش از اون بزنید معلومه که کمک ها بهشون فشار میاد و در واقع کف خودرو به سمت پایین کشیده میشه. سوال بعدی، سمند پشت آمپر چراغ‌های هشدار گاهی چشمک میزنن و برق میکشه. خب ببینید این به دلیل نوسان برق یا خرابی پشت آمپر هستش یا یک اتصالی توی دست سیم هستش که باید حتما به صورت فنی بررسی میشه، چون بسیار کار تخصصی هستش بررسی سیم کشی و دست سیم ها. سوال بعدی میگن که دنا موقع استارت اولیه گاهی بوق ممتد میزنه ولی ماشین روشن میشه. بوق ممتد میزنه ولی ماشین روشن میشه. ببین این بوق معمولا هشدار ایربگ یا ایموبیلایزر هستش که باید تو دستگاه دیاگ بررسی بشه که ببینید مشکل در برق یا ECU یا خود در واقع عملگرها. خب سوال بعدی میگن که پژو 206 فن زیاد کار میکنه حتی وقتی ماشین سرده، طبیعیه؟ خیر، سنسور دما اطلاعات قطعا اشتباه به ECU میرسونه یا رله فن قفل کرده یا در واقع هر دو مورد وجود داره. بعضی مواقع هم سیم کشی ایراد داره که اونها هم باید بررسی کنیم. یه سوال دیگه دوستان پرسیدن، پراید چراغ‌های جلو زود زود میسوزه از چیه؟ نوسان ولتاژ دینام یا استفاده از لامپ غیر استاندارد دلیلش اینه. اولا باید ولتاژ خروجی دینامو بررسی کنید. لامپ ها رو حتما استاندارد تهیه کنید. اتصالات لامپ ها، مسیر سیم کشی اونا بررسی بشه. شاید اتصال بدنی ضعیفی وجود داره که به اون روزم باعث سوخته شدن لامپ ها بشه. اونها حتما با همکاران باتری ساز من بررسی کنید. و سوال پایینی که سمند اپسیلون سرای بیزوت در حالت خلاص و دور پایین داره، طبیعی نیست. ممکن است تصمیم تایم، پولی هرزگر و حتی ممکن از دست موتور باشه. باید حتما به صورت دقیق از نظر مکانیکال بررسی بشه و ببینید این صدا آیا مربوط به اون قسمت ها هستش یا نه. در پایان هم ازتون ممنونم، سپاسگزارم که این ویدیو رو تا انتها دیدید. امیدوارم که این ویدیو برخی از سوالات شما رو پاسخ داده باشه. ازتون خواهش می‌کنم ویدیو رو لایک کنید و برای دوستانتون بفرستید. موفق و مؤید و پیروز باشید.